بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. درس 15 کلید سوم از 14 کلید قرآن شناسی ما شما گفتیم که لوازم توحید است و لوازم توحید که است الولا و البرا یا موالات و معادات است که در اینجا انسان مسلمان دوستی با دوستای الله و دشمنی با دشمنای الله. طبعا در عصر جاهلیت قدیم که بود امی موالات و معادات این به اساس چی بود؟ به اساس امو قبیله و قریه که انسان منطقی که تولد شده بود و در اونجا که بود به حساب اگر دوستی میکردن به خاطر اونمو قبیله و قوم خود میکردن و از اونا دفاع میکردن و سرسختانه دفاع میکردن و پشت از که آیا قبیله از او حق است یا باطل است یا درست است یا غلط است منتها از او دفاع میکردن و به خاطر از او میجنگیدن. و در عصر امروزی هم متاسفانه بعضی از جاهلیت های وجود داره که اونمو قوم پرستی هست و زبان پرستی هست و بالاخره حتی اصطلاحات جدیدی به نام بعضی کسا به نام حزب پرستی هست که همون حزب از او هر چیزی که گفت امور تطبیق میکنه یا وطن پرستی رو شروع کردن به نام وطن پرستی و یا هم فکر و اندیشه پرستی که مثلا فلسفه های مختلفی هست و هر کس به دفاع از او و به خاطر از او مبارزه میکنه و میجنگه. وقتی که قرآن عظیم شان نازل شد به خاطر اصلاح فکر مردم و به خاطر اصلاح عقیده مردم سلسله از احکام آمد و آیات قرآن آمد تا مسئله موالات و معادات دوستی و دشمنی و به خاطر که بجنگیم از کی دفاع بکنیم کی را دوست خود بگیریم کی را دشمن خود بگیریم کل از این به اساس عقیده توحید الله متعال تعیین کرد. مطلب اولی که از تعیین مفهوم اخوت در قرآن عظیم شان الله متعال می فرماید که انما المؤمنون اخوه. قبلا اخوت به اساس چی بود؟ به اساس برادری قبیلوی بود. مثلا وقتی یک انسان در قبیله تولد میشد او در امو قبیله خود و امو اهل قبیلهش برادرای از او بودن و از اونا دفاع میکرد. اما قرآن عظیم شان آمد و گفت که انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بین اخویکم. یقینا که مؤمنان برادر یکدیگر هستند. بنابراین اخوت حقیقی را متعلق به چی گشتن؟ متعلق به ایمان گشتن. فاصلحوا بین اخویکم، پس شما اصلاح بکنین در بین برادرایتان و اتقوا الله و از الله بترسین لعلکم ترحمون، شاید که بالای شما رحم شود. مطلب دوم در قرآن عظیم الشان تعیین برتریت و کرامت. سابق مثلا هر کسی خدا به اساس قوم خود یا به اساس نژاد خود یا به اساس زبان خود یا به اساس چهره خود برتریت میداد، با خدا میگفت که من بهتر هستم از دیگران. بالاخره قرآن عظیم الشان این مسئله را هم بر مردم مسلمان ها بیان کرد که یا ایها الناس، ای مردم، انا خلقناکم من ذکر و انثی. الله متعال گفت که ما با قدرت و عظمت خود شما را خلق کردیم از یک مذکر و از یک مؤنث که آدم علیه السلام و بیبی حوا علیه السلام بود. و جعلناکم شعوبا و قبائل، و شما را قوم و قبیله ساختیم لتعارفوا، به خاطر معرفت. بنابراین این قوم های مختلفی که هست، قبیله های مختلفی که هست، این صرف لتعارفوا هست. لام علت بیان میکنه که علتش تعارف است و شناخت است. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، یقینا که مکرمتر شما پیش الله متعال با تقواترتان است. یعنی کسی که ایمان خوب داره، تقوای خوب داره، اخلاص خوب داره، اون پیش الله متعال بسیار با کرامت است. میتونه این انسان با کرامت سیاه پوست باشه، سفید پوست باشه، زرد پوست باشه، میتونه آسیایی باشه، میتونه افریقایی باشه، میتونه اروپایی باشه، میتونه امریکایی باشه، میتونه استرالیایی باشه و از هر کسی میتونه زن باشه، میتونه مرد باشه. بنابراین اساس کرامت در چیز کرد؟ پیش الله تقوا هست. اینال ای قوم پرستی و رنگ پرستی و زبان پرستی و چهره پرستی یا کلش از بین رفت، چون اساس کرامت اینا نیستن. مطلب سومی که قرآن عظیم الشان برای مسلمان ها رو معرفی کرد، گفت که دوستای الله کی هستن. مثلا یهودی ها ادعا میکردن که نحن ابناء الله و احباه، ما پسرای الله هستیم و احبای از او، دوستای از او هستیم.
و نصرانی ها همین دعا میکردن و قریشی ها و عرب ها و هر کسی یک ادعای خاص خود میکرد. الله متعال به خاطر اصلاح فکری مسلمان ها و به خاطر اصلاح فکر تمام بشریت الله متعال این آیت قرآن نازل کرد که الا آگاه باشین که این اولیاء الله که دوستان الله لا خوف علیهم، اولیاء الله که هستند بالایشان خوف نیست ولا هم یحزنون و اینا جگرخون هم نمی باشند. در سوره یونس آیت 62. آن اولیاء الله کی هست؟ قرآن عظیم شان مفهوم ولایت و مفهوم اولیاء الله را، دوستای الله را بر ما معرفی کرد. قرآن عظیم شان گفت که الذین آمنوا، یقی کسانی که اولیاء الله کی هستند؟ الذین کسانی هستند که دو صفت دارن، آمنو ایمان دارن و کانوا یتقون و اینا تقوا میکنن. بناء این معرفی شد. یعنی بعضی مردم ها میگفتن که مثلا فلانی نفر 40 سال به لباس زندگی کرده، فلانی نفر مثلا از فلانی قوم است، ای ولی الله است. نه، الله متعال بیان کرد که اولیاء الله کسانی هستند که ایمان و تقوا دارن. بنا هر کسی که ایمان داره به اندازه قوت ایمانش، به اندازه قوت تقوایش او به الله نزدیک است و دوستی از دوستای الله است. بنا هر مؤمن متقی ای ولی و دوست الله است. مطلب چهارمی که بیان کرد تعیین مفهوم موالات و معادات بود که مثلا امام طبرانی رحمه الله روایت میکنه عن ابن عباس، از عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما قال که فرمود قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، که رسول الله صلی الله علیه و سلم قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود لأبی ذر، برای ابی ذر، یعنی رسول الله صلی الله رسول الله صلی الله علیه و سلم لابی ذر، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم به ابی ذر رضی الله عنه گفت ای عور الایمان اظنه قال اوثق قال الله و رسوله اعلم. ای عور الایمان اظنه قال اوثق، میگه رسول الله صلی الله علیه و از او پرسان کرد که کدام ریسمان ایمان که موثق تر است؟ میگم تو گمان میکنم تو سوال کرد. قال ابو ذر رضی الله عنه گفت که الله و رسوله اعلم، الله و رسولش بیشتر میفهمند. قال الموالات فی الله والمعادات فی الله، موالات در راه الله یعنی به خاطر الله، والمعادات فی الله و دشمنی در راه الله یعنی دوستی در راه الله برای الله، والحب فی الله و محبت برای الله، والبغض فی الله و بغض در راه الله. یعنی اینجا تعیین کرد که موالات و معادات به خاطر الله میشه، دوستیتان به خاطر الله باشه، دشمنیتان به خاطر الله باشه، محبتتان به خاطر الله باشه، بغضتان به خاطر الله باشه. این حال اینجا این تعیین کرد که کل ازی وقتی که انسان مؤمن است بناء تمام مسائل زندگیش به خاطر رضایت الله است. این حال دوست ما کی است؟ هر کسی که دوست الله است او دوست مؤمن است و هر کسی که دشمن الله است و دشمن الله است و دشمن ما هست. و هر کسی که الله را او را دوست داره ما او را دوست داریم و هر کسی که الله بد میبینه ما او را بد میبینیم. این حال خود ولایت در لغت چی معنا؟ ولایت در لغت به معنای نصرت، دوستی و محبت می باشد. نصرت، دوستی و محبت. یک کس را نصرت میکنی، امرایش دوستی میکنی و امرایش محبت میکنی. شخصی با دیگری موالات نمود، مثلا عرب ها میگن یعنی او را دوست داشت. ولی به معنای صدیق و نصیر به ضد عدو یا دشمن می باشد. ابن العربی صاحب لسان العرب از ابن العربی روایت میکنه، میگه که او میگه که الموالات، موالات میگه چی هست؟ میخواد بفهمونه مفهوم موالات بر ما شما. میگه مثلا ایت شجر اثنان، دو شخص با هم مشاجره میکنن، جنجال میکنن، فیدخل ثالث بینهما للصلح، یک نفر میاد بینش، همین دو نفر که جنجال دارن در بینشان صلح میکنن. چرا جنگ دارین؟ جنگ نکنین، چی نکنین؟ و یکون له فی احدهما هوا، ولیکن بر یکی از این اما تو قلبا چی می داشته باشه؟ دوستی و محبت می داشته باشه.
فیوالیه و یحابیه، او را دوست می داشته باشه و از او چی میکنه؟ از او دفاع میکنه یا او را مثلا به همراه از او همکاری میکنه. اینال اصل موالات چی است؟ میگه اصل الموالات الحب و اصل المعادات البغض. اصل موالات چی است؟ دوستی هست. و اصل معادات چی هست؟ دشمنی هست. و ینشأ عنهما من اعمال القلب والجوارح. از اینمی محبت و دشمنی داخلی اعمال قلب و اعمال سایر بدن چی میشه؟ از یا دیگه اعمال چی میشه؟ پیدا میشه. یعنی ینشأ یعنی ایجاد میشه از امی. یعنی وقتی که یک کس را دوست داشتی با اساس امی دوستیت چی میشه؟ امرای از دیگه مثلا قلبا امرایش محبت میکنی، امرایش نشست میکنی، نصرت میکنی و اعضای بدنت هم از او دفاع میکنی، در جنگ از پیشش دفاع میکنی که دشمنش میجنگی به این شکل. ایناله و چی میشه؟ اینجا میگه و ینشأ عنهما من اعمال القلب والجوارح ما یدخل فی حقیقت الموالات والمعادات. میگه از این باز چی پیدا میشن؟ اعمال قلب و اعمال سایر جوارح اعضای بدن میگه که این داخل میشه در حقیقت موالات و معادات. کن نصرت، مثلا یک کس رو نصرت میکنی، کمک میکنی و الانس امرایش انس میگیری و المعاونه و امرایش مثلا کمک میکنی و الجهاد هم به خاطر از این میشه و الهجره و هجرت هم به خاطر از این میشه و نحو ذلك من الاعمال. یعنی کلش وقتی که یک انسان مسلمان موالاتش به خاطر رضایت الله بود، بناء به خاطر اینمی محبتی که با امرای الله دارن دین الله را نصرت میکنن، به امرای مؤمنین موحدین انس می داشته باشه، همکاری میکنن، جهاد میکنن، هجرت میکنن و دیگه سایر اعمال. این کلش تعلق میگیره به چی؟ به اینمی مسئله موالات. مطلب پنجم تعیین دوستی مؤمنان است. این هم قرآن عظیم‌شان تعیین میکنه که امی دوستان مؤمنان کی هست. مثلا الله متعال چی هست؟ قرآن عظیم‌شان مثلا دوستای مؤمنان را معرفی میکنه. اول دوست مؤمنان الله هست. الله سبحانه و تعالی ذات با عظمت خود معرفی میکنه که الله دوست مؤمنان است. در سوره بقره آیت 257 الله متعال میگه الله ولی الذین آمنوا. الله دوست مؤمنان است. بنابراین اولین دوست مؤمنان کی هست؟ الله هست. وقتی که الله دوست ما هست بنابراین انسان مؤمن میفهمه که دوست اصلی ما الله هست. در سوره بقره آیت 107 الله متعال میگه که و ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر. و ما لکم و نیست برای شما من دون الله بغیر از الله من ولی از کدام دوستی ولا نصیر و هم نصرت کننده. پس دوست ما و نصرت کننده ما الله است. اولین دوست ما الله است. دوم قرآن عظیم‌شان بر ما رسول الله صلی الله علیه و سلم دوست مؤمنان معرفی میکنه. الله سبحانه و تعالی میگه که انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا. بنابراین یقینا که دوست شما الله هست و رسولش هست. والذین آمنوا و دیگه کی هست؟ سوم مؤمنان هست. دیگه آیت هم گفته سوره مائده آیت 55 و در نقطه سوم هم میگه که مؤمنان دوست یکدیگر معرفی می‌نماید. قرآن عظیم‌شان چی میگه؟ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. مردهای مؤمن و خانمهای مؤمن بعضشان دوستان بعض دیگر هستند. اینال اینجا با اساس فکر و عقیده اسلامی انسان مسلمان میفهمه که دوست اول من الله هست، دوست دوم من رسول الله صلی الله علیه و سلم است و دوست سوم من تمام مؤمنین هستند. پس اینجا چهارم مثلا مهاجرین مجاهدین و انصار را دوست یکی دیگر معرفی میکنن. قرآن عظیم‌شان ان الذين آمنوا یقینا کسانی که ایمان آوردند و هاجروا و هجرت کردند و جاهدوا و جهاد کردند به اموالهم و انفسهم و مالهای خود و نفسای خود فی سبیل الله والذین آووا و کسانی که مأوا دادند و نصروا و اینا را نصرت کردند اولئک بعضهم اولیاء بعض. اینا دوستای یکی دیگر هستند.
پس اینجا اینی دوستی که به اساس قرآن و سنت میشه. مطلب ششمی که برای ما قرآن عظیمشان بیان کرده تعیین حکم دوستی با مؤمنان. حالا مثلا یک نفر با امرای مؤمنان دوستی میکنه چی حکم داره؟ اولش عمل به زندگی کردن با دوستان الله متعال میگه که شما باید با دوستای الله زندگی بکنید. الله متعال به رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گفت؟ واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ای رسول الله صلی الله علیه و سلم واصبر نفسك یعنی خود چی کن؟ مصروف بساز و نفست بس صبر بکن با نفست، یعنی زندگی بکن مع الذین به کسایی که یدعون ربهم بالغداة والعشی که اینا صبح و شام الله را چی میکنن؟ یاد میکنن. یریدون وجهه، ارادهشان چی هست که الله از قلب از اینا خبر است؟ اینا فقط الله را میخوان، رضایت الله را میخوان. اینا اینجا وقتی که به رسول الله صلی الله علیه و سلم امر شده برای هر مسلمان مؤمن مکلفیت شمی است که این به همراه مؤمنا باشه که مؤمنا یک جای زندگی بکنه، اینا را دوست داشته باشه و محبت داشته باشه. دومی است که دوستی با الله، رسولش و مؤمنان سبب کامیابی میشه. حکم دومی است که وقتی یک انسان با امرای مؤمنا دوستی میکنه نتیجه چی میشه؟ الله متعال میگه و من یتول الله و رسوله والذین آمنوا، هر کسی که دوستی میکنه با امرای الله و رسولش و با امرای مؤمنان فإن حزب الله هم الغالبون، یقینا که امی گروه را اول معرفی میکنه که حزب الله هستن، این گروهی که مخصوص الله هستن و امینا هم الغالبون، اینا غالب هستن، کامیاب هستن. مطلب هفتمی چی است؟ تعیین نتیجه دوستی با الله. اینجا نتیجهش تعیین میکنه. قرآن عظیمشان نتیجه دوستی با الله سبحانه و تعالی نجات از خوف، جگرخونی، از کل چیزا چی میکنه؟ معرفی میکنه که اگر شما با الله دوستی بکنید، با مؤمنان دوستی بکنید، چی نتیجه را حاصل میکنید؟ الله متعال میگه الا آگاه باشه که ان اولیاء الله، دوستای الله لا خوف علیهم، دوستای الله برایشان ترس نمی باشن ولا هم یحزنون، و اینا جگرخون هم نمی باشن. اینا کی هستن؟ الذین، کسانی هستن که آمنوا ایمان آورده‌اند و کانوا یتقون، و اینا تقوا میکنن. لهم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الاخره، بر از اینا بشارت است. بشرا، بشارت یعنی خوشخبری هست، هم در زندگی دنیا و هم و فی الاخرت، و هم در آخرت. لا تبدیل لکلمات الله، الله سخنهای خود تبدیل نمیکنه. چیزی که در قرآن عظیمشان گفت اونمو ثابت است و حق است و میباشه و تحقق میافت. لا تبدیل لکلمات الله ذلك والفوز العظیم. الله متعال میگه اینمی هست کامیابی بزرگ. سوره یونس آیت 62 الی 64. مطلب هشتم تعیین علامات موالات مؤمنان. این هم تعیین میکنه. در قرآن عظیمشان هم بیان شده، در احادیث هم بیان شده و این علما هم ذکر کردن که مثلا چه علاماتی هست که یک نفر به امرای مؤمنان موالات داره. اولی علامتش هجرت به سرزمین مسلمان ها هست. مثلا یک نفر در یک سرزمین کفر زندگی میکنه، وقتی که میخواه به امرای مؤمنان موالات داشته باشه، این از همون سرزمین کفر هجرت میکنه به سرزمین مسلمان ها. مثل که در عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم کسایی که مسلمان میشدن کلشان میامدن از مکه مکرمه که او وقت تحت اشغال او کافرها و مشرکین بود، میامدن به مدینه منوره که اینجا مسلمان ها بودن. الله متعال میگه والذین آمنوا من بعد، و کسانی که بعد از ایمان آوردن و هاجروا و هجرت کردن و جاهدوا معکم و جهاد کردن امرای شما فاولئک منکم، این مردم از جمله شما هستند. یعنی الله متعال میگه این از جمله شما هستند.
چی مانا؟ اینی کسایی که از سرزمین کفر و سرزمین مؤمنین هجرت میکنن، به خاطر چی؟ به خاطر اینکه در بین مسلمان ها زندگی میکنن. فاولئک منکم، اینی از جمله شما هستن. و اول الارحام بعضهم اولی ببعض فی کتاب الله. اما اول الارحام که هستن کسایی که صله رحم باز دارن در بین مؤمنان، در بین خود، مثلا یه خواهرش هست، بیادرش هست، بچه کاکایش هست، پدرش هست و پسرش هست، اولا ببعض فی کتاب الله، بعضشان اولا ببعض فی کتاب الله که باز در میراث و مسائل یپا باز اونا اولویت داره. ان الله بكل شیء علیم، یقینا که الله به هر چیز بسیار عالم است. دوم علامتش چی است؟ که دردمند شدن است از درد مسلمان و خوشی از خوشیشان. این علامت موالات مؤمنان است که وقت مؤمن کسی هست که از خوشی مؤمنان خوشحال شود و از درد مؤمنان دردمند شود. عن النعمان بن بشیر رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، این صحابی مبارک میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم مثل الجسد. میگه که مثال مؤمنان در مودت، در دوستیشان و تراحمشان و مهربانیشان و تعاطفشان و عاطفیشان به دیگر مثل چی وارست؟ مثل الجسد، مثل یک جسد وارست. اذا اشتكى منه عضو، وقتی که یک عضو از او شکایت بکنه، تداعى له سائر الجسد بالسحر والحمى. میگه تمام اعضای بدن از چی میگن؟ تا سحر بیدار میبنن و عمود کلش رو ترک میگیرن. یعنی مثلا اگر شما ببینید که یک انگشتتان زخمی شه، یک انگشتتان که یک کار یا چیز قطع شود یا بریده شود، اینا کل اعضای بدن امراضی به درد میباشن و کلش خواب نمیبره تا وقتی که جور نشه و تداوی نشه. الله رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که مؤمنین می قسم هستن که یکی از درد دیگه دردناک میشه، از درد زور خواب نمیبره. اینی هست علامت چیه؟ اگر کسی عموتو یک احساسی داشته باشه که در یک منطقه اسلامی مسلمان ها را میبینی که مثلا کافر ها بمبارد میکنن، اطفالشان زیر کوتاه خاک هستن و اونا را مثلا تانکار سرشان میبره و خانهایشان تخریب میکنن، سرشان بمبا و دورار استعمال میکنن و این مسلمان دیگه که در اینجا سونزی سری میکنن، اشکای جاری میشن و چیگر خون میشه و احساساتش دور میخوره و کوشش میکنه برای یک کار به خاطر از اونا بکنه، از اونا دفاع بکنه، حداقل صدای خدا بلند بکنه، کمک مالی میتونن روشان بکنه. یعنی علامات چی هست؟ علامات ازیه هست که واقعا این موالات داره. اگر این مسلمان هم میبینه که در سختی و مشکلات و تراس خنده میکنه و خوشحال میشه و بی‌پروایی میکنه، باز اینجا میفهمه که این موالات کت مؤمنات نداره. سومی علامات موالات چی است؟ نصیحت و دوستی مؤمنان است. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. مردهای مؤمن و خانمهای مؤمن بعضهم اولیاء بعض، بعض اولیاء دوستای بعض دیگر هستند. یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. اینا چی میکنن؟ امر به معروف میکنن و نهی از منکر میکنن تا که میتونن مثلا اونا رو برشون از طریق درس، از طریق یک داستاندن یک کلیپ اسلامی، از طریق فهماندن قرآن، از طریق فهماندن سنت، از طریق دعوت کردن به حلقات درس دینی، اینا رو چی میکنن؟ یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر، و کوشش میکنن که اینا رو از منکرات تا که میتونن به شکل از اشکال اینا رو بفهمونن و اینا رو از منکرات دور بسازن. و یقیمون الصلاة و یؤتون الزکات و یطیعون الله و رسوله اولئک سیرحمهم الله. الله برای از اینا رحم میکنه. یعنی کسایی که سیرحمهم الله، این الله اینجا قید کرده که اولئک امی گروه الله سرشون رحم میکنه. چرا؟ اینا واقعا مؤمنین و ان الله عزیز حکیم. سوره تبارک آیت افتادیه. دیگر چهارمی علامت موالات و دوستی مؤمنان چی است؟ برخورد محترمانه با مؤمنان است. الله متعال میگه یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، لا یسخر قوم من قوم. یک قوم بالای قوم دیگه، یک طایفه مؤمنان بالای مؤمنان دیگه مسخرگی نکنن. شاید در رنگش حق نداری، شاید یک کسی مثلا قدش پخت باشه، یک کسی چیریش رنگش تغییر باشه، یک کسی مثلا لاغر باشه، یک کسی فقیر باشه. لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیر منهم. یک قوم بالای قوم دیگه مسخرگی نکنه. شاید که اونم قومی که شما سر از اون مسخرگی میکنه این از شما که برتر باشه
یعنی همین قومی که سر از قوم دیگه که مسخرگی میکنه، میشه که اونم قومی که سرش مسخرگی میکنی از اینا کرده پیش الله رو بی بلند داشته باشه. الله سونو چهره انسان سهل نمیکنه که چهره تو چیز قسم است، سونو مال تو سهل نمیکنه. متوجه هستید؟ الله متعال به قلب انسان و به ایمان انسان و به اعمال انسان میشه ایمان از او و قلب از او چی باشه؟ از دینا کرده بهتر باشه. خب عسا ان یکون خیر ولا نساء من نساء، و نه یک تعداد خانم ها بالای خانم های دیگه مسخرگی میکنن. چرا؟ عسا ان یکون خیر منهن، میشه که اینمی خانم هایی که سر از روزش خنده شده او از اینا کرده پیش الله رو به مقامشان بلندتر باشه. ولا تنابزوا بالالقاب، سر یکی دیگه تا لقب ها رو نمانید که نامای رنگ و رنگ یکی سر یکی دیگه نه. بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، الله میگه بسیار بد است که انسان بعد از ایمانداری فاسق شود. یعنی اینمی که مثلا مسخرگی علامت فسق است، نام گذاشتن، لقب گذاشتن، اینی چیزا. ولا تلمزوا انفسکم، تلمزوا انفسکم یعنی شما اشاره یا عیبجویی یکی دیگه تان نکنید. ولا تنابزوا بالالقاب، شما این لقبا را سر یکی دیگه تان نگذارید. بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، بسیار بد است نام فاسق شدن بعد از ایمان. یعنی از این معلوم میشه که مسخرگی بالای یک کس این هم سبب فسق میشه، انسان فاسق میشه. یک کس را مثلا عیب جویی میکنه این هم در فاسق داخل میشه. لقب و نامگذاری سرش میکنن، نامای مسخرگی و ترا بس کس نام میمانه، این هم چی میشه؟ و من لم یتوب، و کسی که توبه نکرد فاولئک هم الظالمون، اینا ظالم هستن. اما انسان مسلمانی که موالات داره این چی هستن؟ این به امرای مسلمان ها بسیار برخورد محترمانه می داشته باشه، بسیار محترمانه برخورد می داشته باشه. دیگه محبت و ایثار برای مؤمنان هست. یعنی چی هستن؟ انسان هایی که موالات دارن اینا برای مؤمنان چی میکنن؟ محبت می داشته باشن و از مال خود بر از اونا ایثار میکنن. ایثار چی رو میگه؟ که عدل است، یکی ایثار است. مثلا شما در یک جای همراه دو ستانه هستین، 100 روپیه پیدا میکنین، 50 رو بر از او میدین، 50 رو خودتان میگیرین، این عدالت شد. اما میگیرین بر از او 60 روپیه میدین، خودتان 40 روپیه میگیرین، این بر از او ایثار کردین. الله متعال در مورد انصار چی میگه؟ والذین تبوأوا الدار والایمان من قبلهم، میگه انصار کدام مردم بودن؟ میگه اینها مردمای بودن که دو خانه داشتن، یکی خانه قلبشان است که خانه ایمان است و یکی خانه عادی هست که دیگه است. هر دوی از میگه آماده کرده بودن. والذین، و کسانی که تبوأوا و آماده کردن الدار، خانه خدا، و ایمان، و ایمان خدا من قبلهم، قبل از اینا برای پذیرش مهاجرین، یحبون من هاجر الیهم، اینا کسایی که پیشان مهاجر میشدن اینا را دوست داشتن. ولا یجدون فی صدورهم حاجة مما اوتوا، در نفسهای خود به اون چیزی که برای مهاجرین داده میشد هیچ احساس حاجت نمیکردن. و یؤثرون علی انفسهم، و بالهای بر نفسهای خود چی میکردن؟ و اونا ایثار میکردن، بر مهاجرین گرفتن باشن. ولو کان بهم خصاصه، اگرچه خودشان هم بسیار نیازمند بودن، خودشان هم محتاج بودن، لکن در عین حال میتونه امون مال مهاجر بگیره، امی خوراک خوبه امون برادر مهاجر نبخونه. و ما یوق شح نفسه فاولئک هم المفلحون، هر کسی که این بخیلی نفس خدا، از بخیلی نفس خدا وقایع میکنه، الله متعال میگه فاولئک هم المفلحون، این مردم کامیاب هستند. پس یکی از علاماتش چی هست؟ اما ایثار و محبت است به امرای مؤمنین. ششمیش چی است؟ ترحم و مهربانی هست. محمد رسول الله، الله متعال میگه محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله است. والذین معه، و کسانی که امرای از اینا بودن، اشداء علی الکفار رحماء بینهم، یکی از صفاتشان چی بود؟ شدت و غلظتشان به امرای کفار بود، اما در میان خود بسیار مهربان بودن. صحابه و مهاجرین و انصار که خود بسیار دوست داشتن و بسیار در بین خود مهربان بودن. و الله متعال میگه واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، یعنی امین بالهای تو را خم بساز. برای کی؟ لمن اتبعک من المؤمنین، برای کسایی که متابعت میکنن تو را از مؤمنان. یعنی برای مؤمنان باید بسیار چی داشته باشی؟ شفقت، محبت، مودت داشته باشی. هفتمی علامتش چی هست؟ همراهی در حالات سختی و مشقت.
موالات یکی از علاماتش است که همراه مؤمنین و تو نیست که در حالت خوشی کتشان باشه با حالت غم همراهشان نباشی. الله متعال میگه لقد تاب الله علی النبی والمهاجرین والانصار، یقینا که الله پذیرفت توبه کی نبی صلی الله علیه و سلم و از مهاجرین و انصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، کسانی که متابعت کردن از رسول الله صلی الله علیه و سلم در ساعت سختی. من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منهم، در حالتی که دلهای دستی از آنها نزدیک مانده بود که لغزش بکنه. از سختی و مشکلات و این چیزا کاملا بود، حتی نزدیک بود که قلبای بعضی کسان لغزش میکنه. ثم تاب علیهم، باز الله متعال توبه از اینها را پذیرفت. انه بهم رؤوف رحیم، الله متعال رؤوف رحیم است. پس یکی از علامات موالات چی هست؟ که انسان مسلمان در سختی ها به همراه مسلمان ها باشه. این هم از علامات موالات است. این بود درس امروز ما شما. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.